داشتم که دستای تو همیشه مال من باشه، اما بدون تو شبا فقط میکردم دائما ناله. میخوام بشینم و گریه کنم ولی کم فایده نداره، چون اینو میدونم که با تو بودن یه رویای محاله. من مردم این روزا یه جورایی تو دنیامو، وقتی عصبی میشم وای میسم تو رو شما، مثل روزایی که بهم دروغ میگفتی با چشات، تا آخرین باری که دیدم دم دانشگاهت. تو اون لحظه دم کتاب خونه ورق کتابا خیس بود، اون عشق چشام بوده وقتی همه ناراحتیام بود از دل آرومه. تو میدونستی زندگیم بی تو هر دقیقه کابوسه، هر دقیقه خاموش شمع قشنگ وسط سفره. تو چیزی واسم نذاشتی جز یه دست خط مرده، کاری کردی که همه عقده‌ام تو هر بعد گمشه. تو کارم هم نمیتونم کنم یه حرکت خوشگل، از رنگ خشک من معلومه خونی نیست تو بدنم. یه بارم فقط با عشقای خیسم خوندم ازت، من از تمام بهارهای زندگی موندم عقب و این روزا مسیر زندگی مثل سوزن عقص. خیلی دوست داشتم که دستای تو همیشه مال من باشه، اما بدون تو شبا فقط میکردم دائما ناله. میخوام بشینم و گریه کنم ولی کم فایده نداره، چون اینو میدونم که با تو بودن یه رویای محاله. خدا واسه تو جبرئیل رو زمین فرستاده که مأمور این باشه بگه بیام به استقباله، چون من تا انتهای دنیا خیابونا رو میدوام، میامونا رو میکشم که چشاتو میدوستم. من تو تنهاییم اینجا فقط دارم یه چار دیواری، زندگیم شده عین فیلمای چالی چاپین و بارون چشام از دوری یه جای تاریک باری. نمیخواستم کسی بفهمه خانومی قاطیمانی، یا بسازیم قصر عشق چون من از بازی خستم. راستی عکس تو رو دیوار و اتاق نقاشی کردم، فقط از دیدگاه من یه صحنه فراموش نمیشه تا 100 روز دیگه. تو با 2 دیگه بودی که این مقایسه حتی رو ترازو نمیره. بهم دروغ میگفتی که دل من آروم بگیره، وقتی چشام مثل چشم عقاب چشاتو میپایید میگفت میخوای با دروغات میله زندانو بسازی. خیلی دوست داشتم که دستای تو همیشه مال من باشه، اما بدون تو شبا فقط میکردم دائما ناله.